سلام دخترا، چطورید؟ سحر قورچیان هستم از بافتنی قشنگه و این کلاه فرانسوی خیلی خوشگل و ناز رو براتون دارم. خیلی عالیه، میدونید خیلی سریع بافته میشه، یه بافت تکرار داره، یک رجه که تکرار میشه. هم میتونید این کلاه رو ساده داشته باشید، همین که به این حالت فرانسوی داشته باشید. از اونجایی که شما عاشق کلاه‌های فرانسوی من هستید و از قبلیا فوق‌العاده حمایت کردید، بافتید، باز هم براتون فرانسوی بافتم. اما اگه دوست داشتید حتما به هم بگید که سادش رو هم آموزش داشته باشم. شما کش بافت رو ببینید چقدر تمیز و قشنگه و اصلا درزی که مشخص نیست کجاست. یه توضیح اجمالی درباره این کلاه بگم و بعد بریم با هم ببافیم. اکثر کلاهایی که به این سبک و قلاب بافی هستن مثل این کلاه یا این کلاهی که همین چند وقت قبل آموزش داشتم از قد کلاه بافته میشه. نخی انتخاب کنین که مثل نخ من یکم ضخامت داشته باشه تا مدل خودش رو نشون بده. ببینید الان چقدر قشنگه. من بهتون میگم چند تا زنجیره زدم، شما هم همین نمونه رو ببافید مثل من. بعد میبینید که چند سانت توضیح دادم، اندازه‌ام براتون گذاشتم، جدول گذاشتم، حتما ازش یه اسکرین شات بگیرید، نگهش دارید. بر اساس اون سایز ها و اندازه‌ای که گذاشتم میتونید به راحتی ببافید. و هر سوالی هم که داشتید همینجا زیر پست کانال یوتیوب بپرسید، من خودم جواب میدم. یک کلاف کانوا هم فقط مصرف شد 100 گرم کامل برای این سایز که قدش گفتم 23 سانته. تمام توضیحات رو روی آموزش دادم، بریم با هم ببینیم. فقط یه نکته کوچولو بگم، اگه خواستید از همین مدل شال ببافید، خب وارمر که خب راحته، اما اگه خواستید شال ببافید باید به طول شال سر بگیرید و ببافید. اوکی؟ اول بافتمون با همین کش بافته سجافه شروع میشه که پای بست هستش و بعد مدل رو میبافیم. دوباره 8 تا هم در انتها میذاریم برای همین سجاف که ابتدا و انتهای شالمون یک دست باشه، یک مدل باشه. و مثلا برای شال 150 تا 180 سانت باید ببافیم. و چیزی که ما یاد گرفتیم برای این مدل و کلا مدل های قلاب همیشه زنجیرهامون رو باید بیشتر بزنیم، چون وقتی روش میبافیم سانتمون کمتر میشه. مثلا برای این بافت من به اندازه 25 سانت زنجیره زدم، اما در آخر دیدیم که بافتمون 23 سانت شد. آره، و شالش اینطوریه. و اینکه اون وقت بعد رشای کمتری ببافیم. ببینید اینجا رو مثلا الان تا بزنم بهتر دیده میشه. برای آقایون 14 تا 16 سانت ببافید. سانت دارم میگم سانت. خب برای خانم ها 12 تا 14. اگر هم خواستید وارمر ببافید، تنها نکتهش اینه که این رشهای کاهشی و پلکانی رو نبافید، همون تعداد رو مدام رفت و برگشت ببافید تا به اندازه دلخواهتون برسه. میشه یه وارمر خیلی قشنگ. نیازی هم نداره دو طرفش کش بافت باشه، همین یک طرف کافیه که این میفته بالایی کردم و این قسمتش میفته پایین کردم. باز هم اگر دوست داشتید حتما به هم بگید که دفعه بعد کلاه و وارمر رو با هم آموزش داشته باشم، یا اصلا یه آموزش دیگه، یه ویدیوی جدید ثبت کنم و وارمرش رو داشته باشم. بزن بریم ببافیم. لایک و کامنت یادت نره. من برای بافت این کلاه از آلیز لانا گولد استفاده میکنم. کدش 207 هستش، 100 گرمه، 240 متره. باید با همچین ضخامتی ببافید این کلاه رو. هر چقدر ضخیم‌تر باشه بهتر خودش رو نشون میده. کامباهای نازک، متراژ پایین، متراژ بالا، یعنی که ضخامتشون کمتر باشه مناسب نیستن. کامبا هر چقدر ضخیم‌تر باشه متراژش پایین تره. قلاب مناسب شماره 4.5 برای این نخ هستش و البته بستگی به دست شما هم داره، پس یه کوچولو ببافید و امتحان. برای شروع بافت ما باید یک گره روی نخمون بزنیم. به هر روشی که بلدی گره اولیه رو بزنید و سپس 41 زنجیره نخو میگیریم بیرون میکشیم. خیلی عادی معمولی. میبینید الان متوجه شدم که قلابم مناسبه.
شما هم دستتون میاد. یه کوچولو ببافید دستتون میاد. این که 41 زنجیره دارم میزنم برای بزرگسال هستش. شما عین من همین نمونه رو ببافید با نخم قلاب مورد نظرت. حالا این نمونه رو بافتید، اندازه میزنید که منم الان ببافم اندازه میزنم. البته باید یک رنج ببافیم، اون اندازه مهمه. الان زنجیره ها رو به اندازه 25 سانت میزنم، اما بعد که میبافیم بافتمون جمع میشه. بافتید همین اندازه، همین تعداد. خب میبینید نسبت به اندازه شما بزرگتر شده، پس شما باید زنجیره کمتری بزنید، از این 41 کمتر بزنید. یا اینکه میبینید نه کوچیک شده، پس شما باید زنجیرهای بیشتری بزنید که دیگه من اینو توصیه نمی کنم، چون الان ضخامت نخ من اوکیه، بیشتر از این جایز نیستش. 41 زنجیره میزنم و برمیگردم. 41 زنجیره اندازه میزنیم. 25 سانت. یه ذره تاب خورده، صافش که کنیم دقیقا میشه 25 سانت. رج اول 1 زنجیره میزنیم، شروع میکنیم از آخرین زنجیره بافتن، پایه متوسط میبافیم، نخ روی قلاب، وارد زنجیره میشیم، یه نخ بیرون میکشیم و حالا 3 تا حلقه با هم یکی میشه. زنجیره بعدی بست هستش، نخ رو بیرون میکشیم، از حلقه ای که هست رد میکنیم. همین 2 تا پایه تکرار میشه، پایه متوسط بست، نخ روی قلاب، وارد زنجیره میشیم، یه نخ بیرون میکشیم، پایه متوسط بافته میشه، 3 تا یکی میشه، بعدی زنجیره. ما این بافت رو تکرار میکنیم تا در انتها 8 تا زنجیره باقی بمونه که یعنی 31 پایه بافته میشه. 16 مرتبه تکرار پایه متوسط بست و در آخر 1 پایه متوسط. ببافم، برمیگردم تا اینجای بافت. ببینید بافتمون پله پله شده. بافتم، این بافت من و اینجا که 8 تا زنجیره باقی مونده. آخرین پایه هم پایه متوسط هستش. روی این 8 تا بست میبافیم، نخ رو بیرون میکشیم، از حلقه ای که هست ردش میکنیم. این سجاف لبه کلاه هستش که دور پیشونی میفته. نخ رو بیرون میکشم، از حلقه ردش میکنم تا انتها میبافم. 8 تاست و بعد باید برگردیم. این 8 تا 2 4 6 8 زنجیره میزنیم، برمیگردیم. رج دوم این 8 تا که همینه، یعنی به این قسمت که میرسیم این 8 تا بست هستش. حالا تفاوتش اینجاست که از لبه عقبی میبافیم. اینجا گندمی ما 2 تا لبه داره، فقط لبه عقبی وارد میشیم، نخ رو بیرون میکشیم، از حلقه رد میکنیم، دوباره بعدی به همین شکل ادامه پیدا میکنه. نخ رو بیرون میکشیم، از حلقه رد میکنیم، 8 تا میبافیم. روی 8 تای رج قبلی 2 4 6 7 و آخری 8 تا. به این قسمت که رسیدیم ما دوباره باید همون مدل بافتمون رو تکرار کنیم. نخ میگیریم، میریم روی لبه عقبی، خب نخ رو بیرون میکشیم و پایه متوسطمون رو میبافیم. بعدی بست، باز هم همچنان از لبه عقبی، یعنی کلا بافت ما از لبه عقبی بافته میشه. نخ میگیریم، حلقه عقبی رو میریم، نخ رو بیرون میکشیم و پایه متوسط بافته میشه. بعدی که بست درجه قبلی هستش بست بافته میشه، پس دقیقا روی هم میافتن، متوسط روی متوسط، پایه بست روی بست درجه قبل. ادامه میدیم تا 2 تای آخر.
دوتای آخر نبافته باقی میمونه و ما برمیگردیم. رژه قبلی روی 31 زنجیره بافتیم، اینجا 31 پایه میشه. 15 مرتبه تکرار و یه دونه پایه متوسط. دارم میرسم به آخریا. ببینید الان 4 تا پایه مونده. متوسط این شد 30مین پایه‌ای که بافتم. بست بافتم، چرا گفتم متوسط؟ بست و آخری متوسط. بعد از اینکه اینو بافتیم این دوتا دیگه بافته نمیشه، زنجیره میزنیم و برمیگردیم. همین تعداد بافته میشه و در آخر هم همون 8 تای بست رو میبافیم. پس روی حلقه عقبی متوسط بست، متوسط بست، 31 پایه بافته میشه تا برسیم به پایه های استجاب. متوسط سر متوسط، بست هم سر بست. فقط یه نکته، همین الان اندازه بزنیم. ببینید دیگه بافتمون جمع شد، مشخصه. دیدید 22.5 کم شد از بافتمون. به همین خاطر شما هم نمونه رو ببافید حتما. من الان با این نخ، با این قلاب، دست من 25 سانت که سر انداختم شد 22.5. برای کلاه فرانسوی خوبه و برای بزرگسال. حالا بستگی به شما هم داره دیگه که چه سایزی میبافید. طبق این جدولی که الان براتون میذارم اندازه ها رو باید داشته باشید. ما داریم ارتفاع کلاه رو میبافیم. ببافم برمیگردم. تا اینجا بافتم. خب ببینید رسیدم به آخری پایه متوسطه. الان دوباره 8 تا مونده. 8 تا همون بست بافته میشه. پس ما 31 پایه بافتیم، میرسیم به 8 تا. دقیقا مثل رژه قبلی به این قسمت که میرسیم بست میبافیم تا آخر. زنجیره میزنیم، برمیگردیم برای رژه 4. این 8 تا دوباره بست بافته میشه. 1 2 3 4 5 6 7 و 8. درسته؟ دوباره از پایه بعدی متوسط بست ادامه پیدا میکنه. نخ روی قلاب میگیریم از حلقه پشتی. تمام بافتمون از حلقه پشتی هستش. متوسط بعدی بست، متوسط بعدی بست. داشتم پای کوتاه میگفتم. متوسط بست. حالا دوباره این رشته که داریم میبافیم باید ببافیم تا 2 تا مونده به آخر. یعنی باز ما این 2 تای آخر رو نمیبافیم، برمیگردیم. همین پله که اینجا افتاد این طرف هم میفته، این رج هم میفته. دوباره ببافم. این بار باید 29 تا پایه رو ببافیم. بافتم و به این صورت در اومد. از این طرف بافتم، اینجا 2 تا مونده و دیگه نمی بافیم این 2 تا رو. زنجیره میزنیم، برمیگردیم برای رژه 5. خب رژه 5 هم دوباره همینه دیگه، باید ببافیم بیایم تا انتها. کل مدل ما 14 رژ هستش و ما باید الان همینو ببافیم بریم، بجز یکی از رژه‌ها که این قسمت رو نمی بافیم. الان این بافت ادامه پیدا میکنه تا انتها. یک زنجیره زدیم، پایه متوسط
بست. با دقت گوش بدید که سریعتر پیش بریم. متوسط، بست، اینو میبافیم آخری میشه متوسط و 8 تا بست. بافتم، همون بافت تکرار شد، 8 تای آخر بست بافته میشه. تا 8 تا بافتم، زنجیره میزنیم، دوباره همون بافت. خب وقتی که میخوایم الان این رج رو بیایم، باز 2 تا پایه کمتر میشه، یعنی رج ششم. 8 تا بست رو میبافم، 7 و 8 پایه متوسط بست از حلقه عقبی، پایه متوسط بست از حلقه عقبی. میبافیم تا 2 تا مونده به آخر. اولین خطی که بافتیم 33 تا پایه بود، بعدی شد 31، سومی 29 تا و اینی که الان داریم میریم میشه 27 تا. یعنی بجز این 8 تا 27 تا هم داریم. رج ششم رو هم بافتم، رسیدم به 2 تای آخر که نبافته رها میکنیم، یک زنجیره میزنیم، برمیگردیم برای رج 7. متوسط زنجیره رو زدم، متوسط بست از حلقه عقبی، متوسط بست تا پایه میبافیم و در انتها آخری میشه پایه متوسط. این 8 تا بست رو هم میبافم. برگشتم تا اینجا به این شکل. رج 8 زنجیره زدم، بست ها رو میبافیم 8 تا رو و بعد میرسیم به پایه متوسط و کوتاه. خب حالا الان رج 8 هستیم دیگه. رج های فرد اولش با بافت مدل شروع میشه، پایه متوسط بست، در انتها 2 4 6 8. پس رج های فرد با بافت مدل شروع میشه، پایه متوسط بست، پایه متوسط بست تکرار میشه تا آخری که پایه متوسطه و در انتها 8 تا پایه بست. رج های زوج اول پایه بست داره، در انتهای هر رج هم باید یک زنجیره بزنیم. رج های زوج میشه 8 تا بست، دوباره مدلمون پایه متوسط بست، پایه متوسط بست تکرار میشه تا 2 تا مونده به پایه های آخر رج. همینطور میبینید 2 تا 2 تا جا. الان داریم میبافیم، دوباره میبافم، برمیگردم. اینم از پایان رج 8. باز 2 تا پایه باقی موند و زنجیره میزنیم، برمیگردیم برای رج 9. خب رج 9 دوباره همین 25 تا دیگه. این طرف که میایم جا میمونه، این ور تعداد پایه ها همونه، پس همون بافت تکرار میشه، متوسط بست، این بافت تکرار میشه، آخرین پایه از این 25 تا پایه متوسط هستش و بعد 8 تا بست که برسیم به این نقطه. تا اینجا الان رسیدم، باید برگردم و رج 10 رو ببافم که رج 10 این دفعه میشه 8 تا، این طرف 23 تا بست از حلقه های عقبی میبافیم، میرسیم به بافت مدلمون، پایه متوسط و بست رو میبافیم، 23 پایه میبافم تا 2 تا مونده به آخر، برمیگردم. هم از رج 10 تموم شد دیگه. الان بافتیم. خب حالا میخوایم رج 11 رو ببافیم که خیلی مهمه.
برمیگردیم متوسط میبافیم، بست میزنیم. زنجیره اولش زدم، بعد متوسط بست، دوباره متوسط بست، تکرار میشه. چند تاست؟ 23 تاست و ما این 8 تا رو نمیبافیم. اوکی؟ پس میبافم فقط بافت مدلمون تو این رنج بافته میشه. ببافم، برگردم، بافتم. ببینید الان رسیدم به اینجا، 2 4 6 8. نمی بافم، زنجیره میزنم، رج 11 تموم میشه. برمیگردیم برای رج 12 همین 23 پایه رو، نه 21 پایه 21، یعنی باز 2 تا جا میذاریم مثل تمام رج‌های فرد قبلی. پس متوسط بست، میبافم تا 2 تا مونده به آخر. بافتم، الان اینجا شد. ببینید این ورم این پله افتاد. خب حالا میرسیم به رج 13. زنجیره رو زدم، برمیگردیم متوسط بست، همین 21 پایه رو که اومدیم میبافیم. دوباره اینجا پای کوتاه بافتم، دیدمش. بست، میبافم تا برسم به انتها و این رج ما باید اون 8 تا پایه رو ببافیم و اون پله رو هم درست کنیم که صاف بشه. قطع نمی کنم فیلمو چون تعداد پایه ها کم هستش، با هم میبافیم. اگه قطع میکنم به این خاطر که دیگه واقعا حوصله‌مون سر نره. خیلی از دوستان اینجا حرفه‌ای هستن، اگه حرفه‌ای هستید رد کنید، با توجه به توضیحاتی که دادم ببافید. اما دوستانی که مبتدی هستن نیاز به توضیحات بیشتری دارن. بست، پایه متوسط، بست و آخری میشه پایه متوسط. حالا اینجا باید بریم این 8 تا رو ببافیم و این پله وصل بشه به این قسمت. حالا خوب دقت کنید، ببینید نخ که پشت بافته. ما اینجا موقع برگشت یه زنجیره داریم، درسته؟ این از این رد میشیم و بعد میایم این پایین. برای رج 11 که 23 تا بافتیم و دیگه این قسمت رو نبافتیم. خب از این زنجیره رد شدیم و حالا میایم اولین پایه‌ای که جا مونده رها کرده بودیم رد میشیم، نخو بیرون میکشیم، نخی که بیرون کشیدیم و از این 2 تا هم رد میکنیم. این شد اولین بست ما. هفتای بعدی هم بافته میشه. بشکافم یک بار دیگه نشونتون بدم چون بهش نیاز داریم. بعد اون طرف هم همین بافته. پس از این زنجیره برگشت رد میشیم، میایم این پله پایین از حلقه اولیه اولین پایه رد میشیم، نخو بیرون میکشیم، از این 2 تا هم رد میکنیم. حالا هفته بعدی رو هم بست. 1 2 3 4 5 6 و 7 زنجیره میزنیم. میبینید اینجا چسبید به هم. رج 14 که آخرین رج از تکرار ما هستش دیگه. این قسمت که میبافیم و بعد این پایه ها رو و تمام این پله ها باید بافته بشه. پس این رج رو کامل با هم میبافیم. زنجیره که زدم 8 تا بست هستش تا برسیم به پایه های مدلمون. 3 4 5 6 7 و 8. حالا از اینجا باید مدل رو ببافیم. نخو میگیریم روی حلقه عقبی، متوسط رو میبافیم، بعدی بست رو میبافیم،
متوسط. بعدی متوسط بست. همینو تکرار میکنیم تا برسیم به پایه هایی که جا گذاشته بودیم. هر رج که برمیگشتیم 2 تا پایه اونجا جا مونده، مثل همون پله رج قبل اونو باید ببافیم و تعداد پایه هامون هم برمیگرده به همون تعداد اولیه. یعنی الان این بافت مدل ما اینجا 33 تا پایه باید ببافیم که 16 مرتبه متوسط بست هستش و در انتها 1 متوسط. خب الان اینجا رو ببینید، همیشه تا اینجا میبافتیم، درسته؟ خب بعدی رو میبافیم متوسط و آخری بست متوسط، آخری میشه متوسط. تا اینجا 21 پایه بافتیم. حالا از اینجا به بعد ببینید همون کار رو باید تکرار کنیم. این زنجیره و پایه اول از این 2 تایی که جا مونده میشه بست، دومی میشه متوسط. از زنجیره رد میشیم، میایم پایین، از اولین پایه از حلقه عقبیش رد میشیم، نخ و بیرون میکشیم، از این 2 تا رد میکنیم. این شد بست. روی بعدی از حلقه عقبی متوسط میبافیم. شد چند تا اینجا؟ 23 تا. دوباره از زنجیره رد میشم، میام پله پایینی، از پایه اول حلقه عقبیش رد میشم، نخو میکشم بیرون، از این 2 تا هم رد میکنم. بعدی پایه متوسط 25 تا پایه، باز همون کار رو تکرار میکنیم. از زنجیره رد میشیم، این طرف میایم، از حلقه عقبیش رد میشیم، نخ و بیرون میکشیم، از این 2 تا رد میکنیم. بعدی متوسط 27 تا. همینطور 2 تا 2 تا اضافه میشه. از زنجیره و پایه اول رد میشیم، نخ و بیرون میکشیم، رد میکنیم، پایه متوسط، باز 2 تا اضافه شد 29 تا. از زنجیره و حلقه عقبی رد میکنیم، پایه متوسط میبافیم 31. دوباره از زنجیره برگشت و پله پایینی اولین پایه‌ای که میبینیم از حلقه عقبیش رد میشیم، نخ و بیرون میکشیم، از این 2 تا هم رد میکنیم و آخری پایه متوسط. پایه هامون شد همون 33 تای اول، همون 33 زنجیره اولی که ما داشتیم و از اینجا به بعد این 14 رج رو باید تکرار کنیم. یه اندازه بزنیم ببینیم چه خبره. قدش 23 و پهنا 9. این قسمت رو هم اندازه میزنم، تقریبا 7 سانته. ببینید این پایین رو نمیگیرم، این قسمت دانه های اول از بافت مدل 7 سانته. خب حالا دور سر تقسیم بر این پهنا، مثلا برای دور سر 52 7 7 تا 49 تا 7 و نیم میشه. خب ما 7 و نیم رو 8 در نظر میگیریم، گردش میکنیم 8 در نظر. من اینجا بهتون میگم که 8 مرتبه باید این مدل رو ببافیم. یکی بافتیم، 7 مرتبه دیگه باید ببافیم تا برسیم به دور سر. رج اولش رو میبافم، ما بقیش رو دیگه بریم ببافیم. میتونید برگردید از ابتدای فیلم ببینید یا اینکه طبق یادداشتات پیش برید. زنجیره میزنیم، متوسط بست، روی 33 تا باید ببافیم. همینطور متوسط بست بافته میشه.
از حلقه های عقبی بافته میشه. پایه متوسط بست، متوسط بست. خیلی بافت شیرین و دوست داشتنیه. اولش نگاه میکنیم میبینیم وای چقدر سخته، اما اصلا سخت نیست، خیلی راحته. مدلش تکراره، از اونورم که 2 تا پایه جا میمونه، سریعتر بافتمون پیش میره. یه چیز دیگه بگم، ما میتونستیم این تعداد پایه ها رو بازم رچ ها رو ببافیم، بازم کمتر بشه. چی میشد؟ این حالت فرانسویش بیشتر میشد، از اون طرف تکرارمون کمتر میشد. مثلا به جای 8 تا باید 7 تا میبافتیم، چون داریم تعداد رچ بیشتری برای هر تکرار میبافیم. اما منطقیش معمولش همینه. و باز هم تکرار میکنم دیگه، حتما از کانوایی که یکم ضخامت داره استفاده کنید. آخری و 8 تا بست. 2 3 4 5 6 7 و 8 زنجیره میزنیم. رچ اول رو بافتم، میریم برای بافت رچ دوم. زنجیره که زدیم 8 تا بست رو میبافیم. 2 3 4 6 7 8 و بافت مدلمون متوسط بست. ادامه میدیم تا 2 پایه مونده به آخر. 2 تا پایه آخر رو نبافته رها میکنیم، زنجیره میزنیم و برمیگردیم. ببافم، بافتم، ببینید 2 تا پایه آخر جا مونده. اینم از بافتمون. همینو دیگه میبافیم، باز رفت و برگشت میبافیم، 2 تا پایه جا میذاریم تا به رچ برسیم که باید سجاف رو کشباف رو جا بذاریم و رچ آخر رو دیگه میبافیم که دانه ها برگرده به همون تعداد اولی. برم یکی دیگه ببافم، یه تکرار دیگه برمیگردم بهتون نشون میدم. بافتم، یه تکرار دیگه برگشتم، به این صورت در اومده و الان دوباره همون 33 تا شده. اینجا هم به این صورت. این رچ ها باقی میمونه، آخری جمعشون میکنیم. فکرشو نکنید. یه چند تا نشونه بهتون بگم. این خط رو میبینید تا بالا رفته. خب این خط اول از تکرار دوممون هست. من قلاب رو میذارم اینجا 2 4 6 7 تا 7 تا خط برجسته افتاده و همین خط رو که بیایم پایین کشبافتمون میشه 2 4 6 تا، به خاطر اون یک رچی که کمتر بافتیم. دوباره این طرف هم همینطور 2 4 6 7 خطای برجسته رو داریم میشماریم و کشبافت هم 2 4 6 تا. اوکی؟ پس بالا میشه 7 خط، پایین میشه 6 خط. همین بافت رو ادامه میدیم. 6 مرتبه دیگه باید ببافم. یک نشونه دیگه برای بافتمون که اندازه میشه، وقتی که به این شکل تا میزنیم، ببینید تا این حد باید این وسط یه دایره خالی میمونه. حالا بعدا میبینید دیگه، یا اول فیلم هم دیدید. ببینید قشنگ الان مشخصه 1/4 دایره شکل گرفته. این باید یه دایره بزرگ تشکیل بشه. پس ما باید 6 تا دیگه ببافیم. ببافم برمیگردم. همینطور داشتم تکرار سوم رو میبافتم و الان رسیدم به این رچ 11 که فقط 23 تا بافتم. اوکی؟ و دیگه این 8 تا سجاف رو نمیبافیم و برمیگردیم. رچ 12 21 میبافیم. یه رمزی براش بذاریم، با این خاطر که خب همینطوری بریم و بیایم، نیازی نباشه ما هی پایه ها رو بشماریم. اوکی؟ 1 2 3 4 5. وقتی که 5 تا پله شکل گرفت، خطی رو که داریم برمیگردیم میایم پایین، سجاف رو
نباید ببافیم. بر میگردیم و ششمین پله رو میبافیم. ششمین پله دو تا میشه 12 تا پایه که جا مونده و ردیف آخر رو هم که 21 میبافیم میشه همون 33 تا. باز هم اینجا ریاضی به دادمون رسید، دیگه نیازی نیست ما اصلا رج ها رو بشماریم، همین فقط اینا رو میشماریم 1 2 3 4 5 6 و بعد این رج رو تا این قسمت میبافم و الان برمیگردم 21 میبافم، برمیگردم کامل میبافم و بعدش هم میرم تا انت. این عادتیه که من دارم برای همه چی رمز و راز میذارم که تو خاطرم بمونه. بافتم تا آخر. خب ببینید الان ما رج 14 هستیم، همینجا دیگه کافیه و باید اتصال رو انجام بدیم. این سمت رو ببینید، این الان روی بافت ماه، درسته؟ اینجا رو هم نگاه کنید، ما با این لبه کار داریم. این بافت رو تا میزنیم، قشنگ با دقت نگاه کنید. از اینجا که شروع کردیم به بافت ببینید این گوشه زنجیره بود، زنجیره زدیم و بعد رج اول شروع کردیم به بافتن، اومدیم این سمت، از این ور اومدیم. خب اینجا الان روی بافت ما تا میزنیم. این رج 14 رو که الان میخوام ببافم، بافت رو تا زدم و آوردم گذاشتم روش. قلاب رو بیرون میارم، یک طرف این زنجیره ها رو ما بافتیم، یک طرفش باقیه، وارد میشیم از اینجا و این حلقه نخ رو بیرون میکشیم. یک زنجیره میزنیم و حالا یک طرف این لبه زنجیره رو میگیریم و این طرف حلقه های عقبی. دوباره پس از اینجا وارد میشم و حلقه عقبی پایه نخو میگیرم، از هر دوتا که بیرون کشیدم از این حلقه هم رد میکنم. دوباره بعدی از زنجیره رد میشم، از حلقه عقبی رج آخر رد میشم، نخو بیرون میکشم، از این ور رد میکنم. همین کار رو ادامه میدم. سفت نبافیدش، بافتمون نباید کشیده بشه. از زنجیره رد میشیم، از حلقه عقبی مثل همیشه رد میشیم، میبافیم. وقتی به قسمت مدل هم رسیدیم همینطور از لبه زنجیره و حلقه های عقبی رد میشیم و بستمون رو میزنیم. اگه احساس کردید سخت وارد میشه میتونید از قلاب کوچیک‌تر کمک بگیرید، ولی میگم حواستون باشه که سفت نبافید یا جمع نشه کیس بخوره. میبافم تا برسم به پله ها، به اینجا. حالا اینجا ببینید آخریه، دارم میرسم به پله. وقتی که به پله میرسیم یکی از این زنجیره رد میشیم، یکی از زنجیره‌ای که همیشه رد میشدیم این لبه و حلقه عقبی پله پایینی رد میشیم. حالا نخو از همه اینا میکشیم بیرون. بعدی زنجیره و حلقه عقبی، دیگه یکی در میون این بافت تکرار میشه. از زنجیره رد میشیم، از زنجیره اولیه، از زنجیره برگشت و حلقه پایینی پله پایینی نخو از همه بیرون میکشیم. زنجیره لبه عقبی. به همین شکل ادامه میدیم این چند تا رو. ببینید جا نمونه این سمت، اینجا پله ها دقیقاً با این تعداد زنجیره برابره. الان ببینید اینجا 2 تا باقی مونده، از این رد میشیم، از زنجیره و پایینی نه خب بیرون میکشیم و آخری از زنجیره آخر
از حلقه عقبی آخر رد میشیم. نخمون رو قطع میکنیم، بیرون میکشم. بعد از اینکه قطع کردم میگیرمش روی سوزن. این حفره باید بسته بشه. از این زنجیره های برگشت سر هر رد میشیم تا این حفره جمع بشه. میرسیم به اولی، جمع شد. نخمون رو محکم میکنیم و میبریم داخل باف. چند تا کوک میزنیم تا محکم بشه. خیلی دوستش دارم. دوست داشتم اینو با رنگ تیره ببافم برای خودم، اما دیده نمیشد و ترجیح همینه که رنگ هایی ببافم که تو فیلم دیده بشه و شما بهتر متوجه بشید. دیگه انتهاش رو قطع میکنیم. اون سر نخ رو هم همینطور باید ببریم داخل باف. نخ من خیلی کوتاه شده اینجا. خب سوزن رو رد میکنم اول، بعد میگیرم کلمه. برگردونیم ببینیم چطور شد. خیلی خوشگل. کشبافت رو ببینید، فقط کشسانیش رو ببینید. خب اول از همه درز رو نشون بدم که اصلا چیزی دیده نمیشه، مثل بقیه هستش. حالا برگردونیم کامل. این گردی خوشگل ناز 8 پره چقدر قشنگ شد. دستم درد نکنه. با این آموزش های نابی که دارم و با تمام توضیحاتی که سعی میکنم داشته باشم که بتونید همه ببافید. یعنی اگه حرفه‌ای هستید، مبتدی هستید، فرقی نداره برام، همه باید ببافیدش. عالی شد. خودم به خودم نمره 100 میدم. قدرش هم بهتون بگم 23 هستش دیگه، چون یکم تا شده الان 23. آموزش بعدی، الان میدونم حواستون هستش که این قلاب 2 میلش چطوری میشه. من قبلا مشابهش رو داشتم. ببینید این یه طرحی شبیهشه، اما من کلاهای زیادی هم داشتم که از همین سمت قد کلاه بافته میشه. خیلی زیاده و خیلی هم قشنگه. حتما اونا رو نگاه کنید. ست آقا خانوم دارم، اونا رو نگاه کنید حتما و ببافید. پس تا آموزش دیگر به خدا میسپارمتون. دوستتون دارم خیلی زیاد.